بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. درس خود شروع میکنیم. البته موضوع درس امروز ما که است نخستین یا اولین درس پیپر 70740 می باشه که ما شما به ترتیب شروع میکنیم. انشالله ادامه میتیم درس خود همه قسم پیش میریم. موضوع درس امروز ما که است در رابطه با انستالیشن انوایرمنت است. یعنی بس ما دیگه است که ما میخوایم سرور 2016 را انستالیشن کنم. خب وقتی که ما میخوایم سرور 2016 را انستالیشن کنیم بر یک نتورک ادمین اجازه به داده شده که به دو شکل یا دو نحوه میتونه که امی خود سرور 2016 را در شبکه تطبیق کنه یا انستال کنه. یکی همو فیزیکال انوایرمنت است، یکی هم ورچوال انوایرمنت است. که در قسمت ما قبل از اینکه سرور 2016 را انستالیشن کنیم ما باید تصمیم بر ازی بگیریم که امی سرور میخوایم که ما فیزیکال سرور داشته باشیم، سرور خود انستالیشن کنیم، یا میخوایم ما در یک محیط ورچوال سرور خود انستالیشن کنیم. زمانی که ما تصمیم به این گرفتیم که میخوایم فیزیکال یا همچون میخوایم به شکل ورچوال انستالیشن کنیم، این وابسته به چند فاکتور یا چند موضوع اساسی است که در قسمت ما بر شما منشن کردیم. یک بخش اساسی است که ما موضوع سکیوریتی رو مد نظر میگیریم، موضوع کامپیوتینگ ریسورس و موضوع بزنس نیت، یعنی مو مسائل پولش، موضوع امنیتش، این مسائل رو ما مد نظر میگیریم و باز ما انتخاب به این میکنیم که سرور خدا به شکل فیزیکلی ما سرور داشته باشیم یا ما یک فیزیکال سرور داشته باشیم او رو به شکل ورچوال چندین دانه سرور بسازیم. که میریم بالا از این موضوع ما شما با دیتیلز بحث میکنیم. در این قسمت گفتیم که هدف از فیزیکال انوایرمنت چی است. شما هدف از فیزیکال انوایرمنت رو بفهمید. مثلا ما در این قسمت زمانی که میخوایم سرور 2016 انستالیشن کنیم ما یک فیزیکال سرور خریداری میکنیم و در قسمت فیزیکال سرور خود که است مثلا سرور اولی را ما در این قسمت این دومین میسازیم. این فرض کنید سرور دومین ما شما است و بعد ما یک سرور دیگر در این قسمت خریداری میکنم و این فیزیکال سرور ما داخلش میریم دی سی سرور انستالیشن میکنیم. بعد در این قسمت ما یک سرور دیگر داخل از این شما همو فایل سرور انستالیشن میکنیم. اینی انوایرمنت در کل ایره به نام فیزیکال سرور یاد میکنه و فیزیکال انوایرمنت است که ما برای هر سرور خود ما یک فیزیکال سرور خریداری میکنیم و داخل از او همو سرور را که ما نیاز داریم انستالیشن و کانفیگریشن میکنیم. بعدا در این قسمت خوب ببینین فیزیکال انوایرمنت که از زمانی که ما شما فیزیکال سرور را خریداری میکنیم چند نقص اساسی داره که در این قسمت ما براتون یادآوری کردیم. خب اول یک نقص اساسیش این است که پول زیاد مصرف میشه. مثلا ما با 5 دونه سرور نیاز داریم، مجبور هستیم که بریم هر کدام سرور فیزیکالی را با قیمت بسیار گزاف خریداری کنیم و اینجا دلیل از این میشه که پول ما زیاد مصرف میشه. و مشکل دیگه که دیگه قسمت داره اسپیس است، چون اگر ما مثلا 5 تا یا 6 دونه سرور فیزیکال داشته باشیم با مو پیمانه فضا را اشغال میکنه که این هم میتونه از جمله مشکل اساسی باشه. و مشکل دیگه که در قسمت فیزیکال انوایرمنت وجود داره موضوع سکیوریتی از این است که ما مجبور مکلف هستیم به خاطر از اینکه امنیت خوبتر در شبکه ما تطبیق کنیم در این قسمت به هر سرور یا می سرورهای ما را به شکل جداگانه ما شما امنیت از را باید از بگیریم. و موضوع دیگه که در این قسمت است مشکل دیگه که وجود داره موضوع برق است. مثلا اگر 5 سرور باشه خب 5 برابر اون برق مصرف میشه، اگه 10 سرور باشه 10 برابر برق مصرف میشه. پس این از جمله مشکلات هست که در این قسمت ما شما یادآوری کردیم، مشکلات اساسی که در قسمت فیزیکال انوایرمنت وجود داره. پس قسمت خود ورچوال انوایرمنت به چه شکل است؟ ما در قسمت ورچوال انوایرمنت یک سرور خریداری میکنیم که سرور ما بسیار قوی باشه از لحاظ رم، از لحاظ هارد دیسک، از لحاظ پروسسور، یعنی یک پاورفول سرور باشه. و بعدا باز ما امی یک فیزیکال سرور خدا به شکل ورچوال ما چندین دانه سرور جور میکنیم. ببینید قسمه که ما دیگه بر شما نشان دادیم یک فیزیکال سرور داریم، ما ایره به 3 دانه ورچوال دیگه هم تبدیل کردیم که در حقیقت ما 4 سرور داریم. قسمت خود ورچوال سرور که است یا قسمت ورچوال انوایرمنت که است مثل ریال انوایرمنت رو میتونیم شما
ازش استفاده کنیم و کار کنیم. که در قسمت خود ورچوال انوایرمنت باز ما در اینجا بحث داریم که او را به نام ورچوالایزیشن میگه که هدف از یا مفهوم ورچوالایزیشن این است که ما فیزیکال دیوایس خود به شکل ورچوال به چندین دانه میتونیم بسازیم. که ما در قسمت سرور 2016 MCSA در اینجا ما شما بخیر به خاطر از اینکه از ورچوال انوایرمنت استفاده کنیم، هم ما از آیپروی استفاده میکنیم که مربوط به خود کمپانی مایکروسافت میباشه و همچنین ما شما از قسمت ورچوال ماشین یا ویمویر برش میگن ما شما از این استفاده میکنیم که یا به خاطر مجازی سازی در قسمت سرورها استفاده میشه. که خود آیپروی که از گفتیم مربوط به کمپانی مایکروسافت میباشه که در قسمت سرور 2016 هسته که ما این انستالیشن میکنیم که یک بحث فوق العاده جالب است که ان شاء الله در درس‌های بعدی ما شما بحث میکنیم و میخوانیم. ببینین مثلا من یک فیزیکال سرور به شکل ورچوال جور کردم، یک قسمت یک مثلا ورچوال ماشین انستالیشن میکنم یعنی یک سرور جور میکنم، یا همچنین میتونم که آیپروی استفاده کنم و یک قسمت بازم میتونم که مثلا از ورچوال ماشین یا آیپروی استفاده کنم و یک قسمت هم مثلا میتونم که از ورچوال ماشین یا آیپروی چی کنم میره استفاده کنم. به این اساس که ما شما کار میکنیم. البته یک براتون یادآوری کنم که فعلا خود ورچوال انوایرمنت که از بیشترین استفاده را در کمپانی ها و سازمان ها داره که از قسمت فیزیکال کرده زیاد مردم از ورچوال انوایرمنت استفاده میکنن. خب دیگه چند فایده هایش براتون یادآوری کنیم. فایده اولش است که پول کم مصرف میشه، یعنی ما لازم بر از این نداریم که بریم 4 دانه سرور جداگانه خریداری کنیم، فقط مو یک سرور ما شما سرور پاورفول خریداری میکنیم و او را به شکل ورچوال چندین سرور جور میکنیم. پس دلیلش میشه که پول کم مصرف شود. موضوع دیگه چیز است که سکیوریتی نسبتا خوبتر می داشته باشه، چون ما یک سرور می داشته باشیم و میتونیم که ما داخل رک شلف نگهداری کنیم تا یک سکیور باشه یا داخل رک. و قسمت دیگه که است نو مور اسپیس، فضای زیاد اشغال نمیکنه، چون ما اینجا 4-5 دانه سرور به شکل فیزیکلی نداریم، فقط یک سرور به شکل فیزیکلی داریم، ما رو 4-5 سرور به شکل ورچوال رو تبدیل میکنیم. و دیگه در ضمن بازم براتون یادآوری کنم که امروزه زیاد فوکس بالای ورچوال انوایرمنت است، چون نظر به این سه دلیل که ما براتون یادآوری کردم در این قسمت گفتیم پول کم مصرف میشه، دیگه فوق العاده سکیوریتی خوب میتونه داشته باشه، برق زیاد مصرف نمیشه و دیگه اسپیس زیاد مصرف نمیشه. به او اساس است که امروز بیشترین استفاده از قسمت ورچوال انوایرمنت داره. تشکر. برای درس فیلم قدر بس است. ان شاء الله موفق و کامگار باشین. الله نگهدار.